خودت را دست کم مگیر ای دل بیقرار، که در توست توان عبور از هزاران حصار. بعضی وقتا آدما تو رو کوچیک نمی‌کنن. این خودتی که سالهاست داری خودتو کمتر از چیزی که هستی میبینی. به خاطر چند تا شکست داری خودتو دست کم میگیری. به خاطر چند نفر که هنوز باورت نکردن داری باور خودت نسبت به خودتو از دست میدی و کم کم داره صدای تردیدت از صدای آرزوهایی که داری بلندتر میشه. اما یه لحظه وایسا، شاید چیزی که فکر میکنی ناتوانی توه فقط نتیجه این باشه که هنوز به خودت فرصت کافی ندادی. قرار نیست امروز ثابت کنی که بهترین آدم دنیایی. فقط یه قدمی بردار که نسخه قبلی تو جرأت انجام دادنش رو نداشت. گاهی وقتا بزرگترین کشف زندگی اینه که بفهمی خیلی بیشتر از چیزی که درباره خودت فکر میکردی توانایی داری.